درود به شما دوستان عزیز، خوش اومدین همگی به کانال یوتیوب من. امروز در خدمتتون هستم با آموزش یک کار ماندالایی بسیار زیبای دیگه، یک دریم کچر فوق العاده جذاب. من اون رو با کانوای فیلاتی لوکو میبافم و قلابش هم گفته 2 تا 3. من با قلاب شماره 2.5 اون رو بافت میزنم. مرسی که با من همراه هستید. لایک و سابسکرایب یادتون نره. بریم با همین آموزش بسیار جذاب و حرفه‌ای رو داشته باشیم. برای شروع بافتمون یه گره میزنیم سر قلابمون و 1 2 3 4 زنجیره بست میزنم درون زنجیره اولم و اینجا یک حلقه درست کردم. یک زنجیره میزنم، میام درون حلقه‌ای که اینجا داریم شروع به بافت پایه کوتاه میکنم و 12 تا پایه کوتاه درون این حلقه میبافیم. 12 تا پایه کوتاهمون رو که بافتیم میایم بست میزنیم روی اولین پایه کوتاهمون. برای شروع رج دوم 1 2 3 زنجیره به عنوان یک پایه بلند، یک زنجیره به عنوان فاصله، یعنی رو هم 4 تا زنجیره زدم. میام روی پایه بعدی یک پایه بلند، یک زنجیره، تکرارش میکنم. پایه بعد یک پایه بلند، یک زنجیره. در پایان این رج ما باید 12 تا پایه بلند داشته باشیم و 12 تا فضای تک زنجیره. به این صورت اون رو کامل میکنیم. خب به این صورت بافت پایه هامون رو به اتمام رسوندیم. زنجیره آخر رو زدیم، بست میزنیم روی 1 2 3 4 سومین 4 تا زنجیره داشتیم دیگه، روی سومین زنجیره شروع رج و کار رو میبندیم. برای شروع رج سوم با یک بست ابتدا وارد فضای تک زنجیره ای میشم، یک زنجیره میزنم و توی همین فضا 2 تا پایه کوتاه میبافم، 1 و 2. دور پایه بلندم به صورت برجسته از رو 4 تا پایه دوبل نیمه می بافم، 1 2 3 و 4 تا پایه دوبل نیمه به صورت برجسته از رو بافتم. همه رو با هم یکی میکنم و یک خوشه بافتم. میام توی فضای زنجیره بعدی 2 تا پایه کوتاه میبافم، 1 و 2. الگو رو تکرار میکنیم. دور پایه بلند بعدی به صورت برجسته از رو با 4 تا پایه دوبل نیمه، 1 به صورت برجسته، 2 3 و 4. همه رو یکی میکنم، یک خوشه بافتم. دوباره در فضای زنجیره ایش 2 تا پایه کوتاه میبافم به این صورت و این الگو رو دور تا دور کارم تکرار میکنم. در آخر رجمون میایم بست میزنیم روی اولین پایه کوتاهی که داشتیم و رج رو به اتمام میرسونیم. برای شروع رج چهارم با یک بست میام روی پایه کوتاه بعدی و 1 2 3 زنجیره میزنم به عنوان یک پایه بلند، 1 2 3 زنجیره به عنوان برای فاصله در واقع. در ادامه این پایه، این خوشه و کوتاه اول رو رها میکنم، میام روی پایه کوتاه دوم. پس چی شد؟ یه خوشه رها میشه از این 2 تا پایه کوتاه اول هم رها شد. روی کوتاه دوم یک پایه بلند میبافم و 1 2 3 زنجیره میزنم. این خوشه پایه کوتاه اول رها میشه، روی پایه کوتاه دوم یک پایه بلند، 1 2 3 زنجیره و تکرار میکنیم. خوشه پایه کوتاه اول رها، روی پایه کوتاه دوم یک پایه بلند، 1 2 3 زنجیره و به این صورت الگو رو
این 2 تا پایه رها میشه، تکرارش میکنم به این صورت دور تا دور تکرار میکنم. در نهایت باز هم 12 تا پایه بلند داریم و 12 تا فضای 3 زنجیره‌ای. به این صورت رج رو که به اتمام رسوندیم میایم بست میزنیم روی 1 2 3 روی سومین زنجیره شروع رج از اون 6 تا زنجیره‌ای که برای ابتدای رجمون زده بودیم و رج رو به اتمام میرسونیم. برای شروع رج پنجم با یک بست وارد فضای زنجیره‌ای میشم، یک زنجیره میزنم، همینجا 3 تا پایه کوتاه میبافم، 1 2 و 3 زنجیره، 1 2 3. دور پایه بلندم به صورت برجسته از رو 2 تا پایه دوبل نیمه میبافم، 1 و 2. همه رو با هم یکی میکنم، یک خوشه بافتم و به صورت برجسته 1 2 3 زنجیره میزنم، میام در فضای زنجیره‌ای 3 تا پایه کوتاه میبافم، 1 2 و 3. در ادامه بافتم 3 تا زنجیره، 1 2 3 زنجیره میزنم، میام دور پایه بلندم به صورت برجسته از رو با 2 تا پایه دوبل نیمه یک خوشه میبافم، 1 2 3 زنجیره میزنم، در فضای زنجیره رج قبل 3 تا کوتاه میبافم، 1 2 و 3. این میشه شکل بافتمون به این صورت. قبل و بعد از خوشمون 3 تا زنجیره داریم، دوباره 3 تا زنجیره میزنم، یک بار دیگه تکرار میکنم، دور پای بلند به صورت برجسته از رو با 2 تا پای دوبل نیمه یک خوشه، 1 2 3 زنجیره و الگو رو تکرارش میکنیم. در فضای زنجیره‌ای 3 تا کوتاه میبافیم، 1 2 و 3 1 2 3 زنجیره و به این صورت کار رو ادامه میدیم. خب در آخر رج رو که به اتمام رسوندیم میایم 3 تا زنجیرمون رو زدیم، بست میزنیم روی پای کوتاه اول رجمون از اون 3 تا کوتاهی که بافته بودیم. حالا برای شروع رج ششم با یک بست میام روی پای کوتاه دوم، یک بست، یک زنجیره میزنم، همونجا یک پایه کوتاه میبافم، 6 زنجیره، 1 2 3 4 5 و 6. روی خوشه به صورت برجسته از رو، ببینید به این صورت نمیگیرم برای برجسته، میام ابتدا بالای بافت و گندمیش رو میگیرم و میام دورش به این صورت یک پایه کوتاه میبافم به صورت برجسته، 6 تا زنجیره، 1 2 3 4 5 6 و روی این 3 تا زنجیره‌ای که داشتیم پای کوتاه عذر میخوام، روی پای کوتاه دوم 1 2 روی پای کوتاه دومم یک پایه کوتاه میبافم، 6 تا زنجیره میزنم، 1 2 3 4 5 6 زنجیره، دوباره میام ادغامی رو بالای ادغامی به این صورت میگیرم، یک پایه کوتاه برجسته از رو میبافم و الگو به این صورت تکرار میشه، 2 3 4 5 6 زنجیره، روی پای کوتاه دوم یک میخوام ببینید 1 2 3 روی دومیش یک پایه کوتاه میبافم، 6 تا زنجیره، 1 2 3 4 5 6 زنجیره و دور خوشم رو میگیرم، یک پایه کوتاه برجسته از رو، 1 2 3 4 5 6 زنجیره، روی کوتاه 1 2 دوم یک پایه کوتاه و به این صورت الگو رو دور تا دور کارمون تکرارش میکنیم. رج رو که به انتها رسوندیم 6 تا زنجیره آخر رو زدیم، بست میزنیم روی اولین پایه کوتاهمون. برای شروع رج هفتم
با یک بست وارد فضای زنجیره‌ای میشم. یک زنجیره میزنم، همینجا 3 تا پایه کوتاه میبافم. 1 2 3. این پایه کوتاه برجسته رو رها میکنم، در فضای زنجیره‌ای بعدی تکرار میکنم 3 تا کوتاه. 1 2 3. حالا دور این پایه کوتاهی رو که اینجا دارم به صورت برجسته از رو 4 تا پایه دوبل نیمه میبافم. 1 2 3 و 4. به این صورت و همه رو با هم یکی میکنم، یک خوشه میبافم. در فضای 3 زنجیره‌ای 3 تا کوتاه. 1 2 3. کوتاه برجسته از رو رها میکنم، در فضای زنجیره‌ای بعدی 3 تا پایه کوتاه. 1 2 و 3. دوباره دور پایه کوتاه هم به صورت برجسته از رو با 4 تا پایه دوبل نیمه یک خوشه میبافم. 1 2 2 3 و 4. 2 تا یکیشون رو انجام میدم، توی یک مرحله جمعش میکنم، یک خوشه و در ادامه در فضای زنجیره‌ای 3 تا پایه کوتاه. 1 2 3. این پایه برجسته رها میشه، فضای زنجیره‌ای بعد 3 تا پایه کوتاه به این صورت و تکرار میکنم. دور پایه کوتاه هم با 4 تا دوبل نیمه یک خوشه میبافم. 1 2 3 و 4. همه رو با هم به این صورت یکی میکنم، در فضای زنجیره‌ای 3 تا کوتاه. 1 2 3. پایه برجسته رها میشه، در فضای زنجیره‌ای بعد 3 تا پایه کوتاه و به دور پایه کوتاه هم با 4 تا پایه دوبل نیمه یک خوشه میبافم و به این صورت رژ رو کاملش میکنم. در آخر رژ بعد از خوشه آخرمون بست میزنیم روی اولین پایه کوتاهمون و رژ رو به این صورت به اتمام میرسونیم. پایان رژ 7ممون هست. برای شروع رژ 8م یک زنجیره میزنم، از روی همین پایه شروع میکنم و 6 تا پایه کوتاه میبافم. 1 2 3 4 5 و 6. روی خوشمون گندمیش رو میگیرم و دوباره به همون صورت فقط یه تیکه گندمی رو میگیرم، یک پایه کوتاه برجسته از رو میبافم و تکرار میکنم روی 6 تا پایه کوتاه از اولین پایه کوتاه. 1 2 3 پایه جا نمونه، 4 5 و 6. 6 تا پایه کوتاه دیگه هم اینجا بافتم و دوباره میام روی خوشه گندمیش رو به این صورت میگیرم، قلاب رو وارد میکنم، یک پایه کوتاه برجسته از رو میبافم و تکرار میکنم روی 6 تا پایه هر کدوم از اولین پایه. ببین اولین پایه اینجا میشه، یک پایه کوتاه میبافم. 1 2 3 4 5 و 6. یک کوتاه برجسته از رو به این صورت و روی 6 تا پایه تکرار. و این الگو رو باید دیگه دور تا دور کارمون
تکرارش کنیم. روی پایه ها در واقع 6 تا کوتاه داشتیم دیگه، هر کدوم یک پایه کوتاه میبافیم و روی خوشه به این صورت وارد میشیم، یک کوتاه برجسته از رو میبافیم و الگو رو دور تا دور کارمون تکرار میکنیم. به این صورت رج رو که به اتمام رسوندم، در آخر رجم میام بست میزنم روی اولین پایه کوتاهی که بافته بود. برای شروع رج نهم همینجا یک زنجیره میزنم، از روی همین پایه کوتاه شروع میکنم، همین پایه که بست زدم 7 تا کوتاه میبافم. 1 2 3 4 5 6 و 7. ببینید هفتمی درست میشه پای برجسته، کوتاه برجسته‌ای که اینجا بافته بودیم توی رج قبلمون. حالا میخوایم یه پای ادغامی ببافیم، ولی کجا؟ خوشمون رو میبافیم از روی این پای برجسته‌ای که اینجا داریم و این پایه. روی این دوتا پایه رو با هم همزمان میگیریم، یک پای برجسته، یک خوشه میبافیم به این صورت که ابتدا با پایه سوبل 1 2 3 بار نخسر قلاب گرفتم، میام این خوشه‌ای که اینجا دارم پایه برجسته قبلش به این صورت میگیرم، به صورت برجسته از رو پایه سوبل نیمه میبافم، یعنی 3 مرحلهش رو میبافم، مرحله آخر رو نگه میدارم. دوباره 1 2 3 بار نخسر قلاب میام روی پای برجسته بعد از خوشه، یک پای سوبل نیمه همینجا میبافم. حالا 3 تا نخ دارم، همه رو همزمان با هم یکی میکنم، یک خوشه اینجا میبافم به این صورت. حالا میام توی رج 8مون که داشتیم میبافتیم، از درست ببینید پای کوتاه بعدی ما این پشت پایه ای رو رها نمی کنیم. این رو که بافتم از پای کوتاه بعدی شروع میکنم، 7 تا دوباره کوتاه می بافم. 1 2 3 4 5 6 و 7. دوباره ببینید هفتمی میفته روی خوشمون. 3 بار نخسر قلاب دور این پایه برجسته‌ای که اینجا دارم به صورت برجسته از 3 بار نخسر قلاب دور این پایه کوتاه به صورت برجسته از روی یک پایه سوبل نیمه. 3 مرحلهش رو میبافیم، مرحله آخر رو نگه میداریم، دوباره سمت بعدش یک پایه سوبل نیمه همینجا. حالا هر 3 نخ رو با هم یکی میکنم، یک خوشه بافتم، دوباره از پشت بافت پایه رها نمیشه، 7 تا پایه کوتاه میبافم. 1 2 3 4 5 6 7. این نشونمون هست، هفتمی درست روی کوتاه برجسته میفته. ببینید میشه شکل بافتمون. به این صورت این الگو رو دور تا دور کارمون تکرار میکنیم. در ادامه بافت به آخر رج که رسیدیم، 7 تا پای کوتاه رو بافتیم، میخوایم پای خوشه آخر رو ببافیم. 3 بار نخسر قلاب، یک سوبل نیمه به صورت برجسته از رو دور این پایه برجسته، دوباره 1 2 3 بار نخسر قلاب. حالا سوبل بعدی رو میخوایم اینجا ببافیم، خب که ابتدای رج روش بافته بودیم، ولی این قسمت نمیایم، میایم یه پشت این پایه سوبل نیمه قلاب رو وارد میکنیم که پایه‌ای که میافتیم پشت این پایه بیفته. خب به این صورت نخ میگیرم و یک سوبل نیمه دیگه همینجا میبافم، در ادامه همه رو با هم یکی کردم و بست میزنم روی اولین پایه کوتاه شروع رجم و رج رو به اتمام میرسونم. به این صورت در واقع روی هر کدوم از این پایه ها 2 بار بافته شده. حالا برای شروع رج 10 میام یک زنجیره میزنم، از همین پایه شروع میکنم، رو 3 تا پایه هر کدوم یک کوتاه. 1
2 و 3. در ادامه بافت حالا میخوام پای خوشه ببافم، ولی کجا؟ ببینید این قسمت توی رج پنجممون که اینجا به همین راسته اینو که بیایم پایین، این خوشه‌ای که اینجا داریم یک فضای 3 زنجیره‌ای اینجا داریم، یک فضای 3 زنجیره‌ای هم اینجا داریم. این رج پنجممون هست. دور این فضاها قرار هست ببافیم. 4 بار نخ سر قلاب، 1 2 3 4. میخوایم چوبل نیمه ببافیم. ابتدا دور همین زنجیره اولش رو میگیرم به این صورت و به صورت در واقع برجسته هست. یک پایه چوبل نیمه، مرحله آخرش رو نگه میدارم. 1 2 3 4 بار نخ سر قلاب، دوباره همونجا سمت دیگه، یعنی بعد از این خوشه فضای زنجیره‌ایش رو به همین شکل که میبینید میگیرم. یک چوبل نیمه دیگه هم اینجا میبافم. 3 تا نخ میمونه، همه رو با هم یکی کردم به این صورت. و در ادامه پشت بافتمون یک پایه رها میشه و 3 تا پایه 3 تا کوتاه. 1 2 و 3. به خوشه که رسیدم قلاب رو از این قسمت وارد میکنم، میام دورش یک پایه کوتاه برجسته از رو به این صورت میبافم و تکرار میکنم. 3 تا پایه از اولین پایه مخفی میشه، جان اندازی میشه. 1 2 و 3. و الگو از اول بافت تکرار هست. 4 بار نخ سر قلاب میگیرم، همینو میام پایین توی رج 5 توی فضای 3 زنجیره، این فضا و این فضا، به صورت برجسته از رو یک پایه چوبل نیمه ابتدا می بافم. 3 4 مرحلهش رو بافتم، مرحله آخر رو نگه می دارم. 4 بار نخ سر قلاب، سمت دیگه بافتم بعد از خوشه، فضای زنجیره‌ایش رو می گیرم و یک چوبل نیمه دیگه همینجا می بافم. در آخر همه رو با هم یکی می کنم به این صورت و روی رج نهم یک پایه رها میشه. از پایه بعدی 3 تا پایه کوتاه میبافم. 1 2 و 3. به خوشه که رسیدم به این صورت بالای از درون گندمیش بالای بافت رو میگیرم، یک کوتاه برجسته از رو و تکرار میکنم. از اولین پایه 3 تا پایه کوتاه میبافم. 1 2 و 3 و این الگو رو دور تا دور کارمون تکرار میکنم. ببینید این خوشه هایی هستش که الان توی رج نهم بافتیم، روی رج پنجم بافته شده به این صورت و دور تا دور کامل میکنم. در آخر رج بعد از کوتاه برجسته ای که بافتیم بست میزنیم روی اولین پایه کوتاهمون و رج رو به اتمام میرسونیم. برای شروع رج 11 یک زنجیره میزنم و روی 3 تا پایه اول هر کدوم یک کوتاه می بافم. من چون نخم ضعیف هست میام کوتاه اول رو بهش مارکر میدم که گم نکنم. شما میتونید این کارو کنید. 1 2 و 3 پایه کوتاه بافتم. روی به پایه چوبل که رسیدم یک پایه کوتاه به صورت برجسته از رو می بافم و روی 7 تا پایه بعد هر کدوم یک پایه کوتاه. 1 2 3 4 5 6 و 7. به پایه چوبل که رسیدیم دوباره تکرار میکنیم، یک پایه کوتاه برجسته از رو و ادامه میدیم. 7 تا پایه کوتاه. 1 2 3 4 5 6 و 7. دور پایه چوبل ببینید فقط یه تیکه بالاش رو میگیرم، یک کوتاه برجسته از رو، 7 تا پایه کوتاه و به همین روش الگو رو تکرار میکنم.
در آخر رج بعد از این کوتاه برجسته از روی که بافتم 4 تا پایه برام باقی میمونه که هر کدوم یک کوتاه میبافم. 1 2 3 و 4. 3 تا پایه اول رو هم که روش کوتاه بافتیم که دیگه رو هم میشه 7 تا پایه کوتاه و بست میزنم روی اولین پایه کوتاه که بهش مارکر داده بودم و به این صورت رج رو به اتمام میرسونم. خب برای شروع رج 12 یک زنجیره میزنم توی این رج. از همینجا شروع میکنم، یک پایه کوتاه میبافم، دوباره پایه کوتاهم رو بهش یک مارکر میدم و ادامه میدم بافتم رو توی این رج روی همه پایه هامون هر کدوم یک پایه کوتاه میبافیم و در پایان رج باید 96 تا پایه کوتاه داشته باشیم. به این صورت کاملش میکنیم دور تا دور کارم. خب به این صورت رج رو که به اتمام رسوندیم، در آخر رج میخوایم بست بزنیم. میایم بستمون رو از پشت بافت، ببین به این صورت بست نمیزنیم، قلاب رو در میاریم و از پای کوتاه اول وارد میکنیم، میایم درون حلقه نخ میگیریم، میبریم پشت کار. به این صورت نخ ما پشت کار قرار میگیره، میشه بسته از پشت. خب برای شروع رج 13 یک زنجیره میزنم دور همین پایه که الان بهش بست زدیم، میام به صورت برجسته از زیر پایه کوتاه میبافم. به این صورت قلاب رو از زیر وارد میکنم، نخ میگیرم، یک پایه کوتاه میبافم. توی این رج دور همه پایه هام هر کدوم به صورت برجسته از زیر یک پایه کوتاه میبافیم و در پایان رج همون 96 تا پایه کوتاه رو ما داریم. به این صورت کار رو دنبال میکنه. دور تا دور کارمون کاملش میکنیم. به این صورت رج رو که به اتمام رسوندیم، میایم در آخر رج بست میزنیم روی اولین پایه کوتاهی که داشتیم و به این صورت این حالت گرد گود پیدا میکنه، مشکلی نداره، در ادامه اوکی میشه. برای شروع رج 11 یک زنجیره میزنم و میام همینجا یک پایه کوتاه میبافم. میتونید ابتدای بافتتون رو مارکر بدید همونطور که گفتم که گمش نکنید و بافت رو ادامه میدیم. روی هر کدوم از پایه ها یک پایه کوتاه میبافم و در نهایت در آخر رج باید همون 96 تا پایه کوتاه هم رو داشته باشم. به این صورت خب دور تا دور کارم کامل میکنم. در آخر رج مارکر رو در میاریم و بست میزنیم روی اولین پایه کوتاه، ولی بست بافتمون رو دوباره از پشت بافتمون به این صورت میزنیم که نخمون پشت بافتمون قرار بگیره. به این صورت و برای شروع حالا رج 15 یک زنجیره میزنم دور همین پایه رو میام به صورت برجسته از زیر یک پایه کوتاه مثل دو رج قبلی تکرار کردیم. از همین پایه شروع میکنیم، روی هر کدوم از پایه ها یک پایه کوتاه به صورت برجسته از زیر میبافیم و در نهایت 96 تا پایه کوتاه برجسته از زیر باید داشته باشیم. در نهایت در پایان رج 96 تا پایه کوتاه به صورت برجسته از زیر باید داشته باشیم.
و به همین صورت الگو رو دور تا دور کارم تکرارش میکنم. به این شکل ادامه میدیم. در آخر رجمون بست میزنیم روی اولین پایه کوتاه و رج رو به اتمام میرسونیم. حالا برای شروع رج 16 یک زنجیره میزنم روی همین پایه، یک پایه کوتاه میبافم و 4 تا زنجیره، 1 2 3 4. 2 تا پایه بعد رو رها میکنم، 1 2 رها میشه. پایه سوم یک پایه کوتاه، 1 2 3 4 زنجیره، 1 2 پایه رها. در پایه سوم یک پایه کوتاه، 1 2 3 4 زنجیره. 2 تا پایه رها. در پایه سوم یک پایه کوتاه و 4 تا زنجیره. الگو رو به همین روش دور تا دور کارم به این صورت تکرارش میکنم. در آخر رج بعد از 4 تا زنجیره آخر بست میزنیم روی اولین پایه کوتاهمون. ما در کل 32 بار اون الگو رو تکرارش کردیم. برای شروع رج 17 با یک بست ابتدا وارد فضای زنجیره‌ای میشم و یک زنجیره میزنم. همینجا 2 تا پایه کوتاه میبافم، 1 و 2. یک زنجیره توی همین فضا 2 تا پایه کوتاه دیگه میبافم و یک زنجیره. وارد فضای زنجیره‌ای بعدی میشم، 2 تا پایه کوتاه، یک زنجیره، همونجا 2 کوتاه دیگه میبافم، یک زنجیره و الگو رو به همین روش تکرار میکنم تو همه فضاهای زنجیره‌ای. 2 تا پایه کوتاه، یک زنجیره، 2 تا پایه کوتاه میبافم، یک زنجیره میزنم و به همین روش دور تا دور کارم الگو رو تکرار میکنم. چه شکل بافتم به این صورت دور تا دور کامل میکنیم. در آخر رج کوتاه آخر رو که بافتم یه دونه زنجیره اولش رو هم میزنم، میام بست میزنم روی اولین پایه کوتاهم و به این صورت رج رو به اتمام میرسونم. برای شروع رج بعدی با یک بست میام روی پایه کوتاه بعد، یک بست هم میزنم، میام توی فضای تک زنجیره ایم و یک زنجیره میزنم. همونجا یک پایه کوتاه میبافم. کوتاه همو بهش مارکر میدم برای راحتی کارم و به این صورت در ادامه بافتم 7 تا زنجیره میزنم، 1 2 3 4 5 6 و 7. حالا میام 2 تا پایه کوتاه رها میشه، 1 و 2 کوتاه رها، فضای زنجیره‌ای رها، 2 تا کوتاه بعد هم رها میشه. در فضای تک زنجیره‌ای بین پایه کوتاهام یک پایه کوتاه میبافم، 1 2 3 زنجیره میزنم. در ادامه 2 تا کوتاه فضای زنجیره‌ای، 2 تا پایه کوتاه رها میشه. در فضای بعد فضای زنجیره‌ای یک پایه کوتاه میبافم و از این به بعد الگوی بافت از اول رج تکرار هست. 7 تا زنجیره، 1 2 3 4 5 6 و 7 و این پایه ها رها میشه. 2 تا پایه کوتاه فضای زنجیره‌ای، 2 تا پایه کوتاه دسته بعد توی فضای تک زنجیره‌ایش میام، یک پایه کوتاه میبافم، 1 2 3 زنجیره میزنم، پایه ها رها، فضا رها، پایه ها رها. در فضای تک زنجیره‌ای یک پایه کوتاه میبافم، 7 تا زنجیره، 1 2 3 4 5 6 و 7 و به همین روش الگو رو تکرار میکنم. تو یک فضا ابتدا یک کوتاه میبافم و 3 تا زنجیره، فضای بعدیش فضای تک زنجیره بعدی بین پای کوتاه ها یک کوتاه که بافتم 7 تا زنجیره میزنم، 2 3 4
5 6 و 7 و به این صورت الگو رو تکرار میکنم. توی فضای تک زنجیره بعدی یک کوتاه، 3 زنجیره، فضای تک زنجیره بعدی یک کوتاه، حالا 7 تا زنجیره و به همین روش الگو رو تکرار میکنم. ببینید 7 تا زنجیره یک کوتاه، 3 زنجیره یک کوتاه، 7 زنجیره یک کوتاه، 3 زنجیره و به همین صورت. بافت هم پای کوتاه بافته میشه در فضای تک زنجیره‌ای بین پای کوتاه هایی که توی رج قبل بافته بودیم و به این ترتیب الگو رو تکرار میکنیم. خب رج رو که به انتها رسوندیم میایم بست میزنیم. بعد از 3 تا زنجیره‌ای که زدیم روی اولین پایه کوتاهمون و به این صورت رج رو به اتمام میرسیم، پایان رج 18 هم. حالا برای شروع رج 19 با یک بست وارد فضای 7 زنجیره‌ای میشم. یک زنجیره میزنم توی همین فضا 10 تا کوتاه میبافم. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 و 10. در ادامه بافت حالا میخوام یه پایه چوبل ببافم. ببینید این فضای 7 زنجیره‌ای که الان 10 تا کوتاه بافتم، درست زیرش این پایه کوتاهی که اینجا داریم توی رج 16 1 2 3 4 بار نخسر قلاب دور همین پایه کوتاه رج 16 رو به صورت برجسته از رو میگیرم، یک پایه چوبل میبافم. 2 3 4 و 5. توی 5 مرحله اون رو میبافم و در ادامه فضای 3 زنجیره‌ای که داریم، فضای زیرش این فضای تک زنجیره‌ای رج 17 که رها شده بود به صورت 2 تا پایه دوبل میبافم، دوبل نیمه و 1 و 2. به این صورت یک خوشه میبافم، همه رو با هم یکی کردم. حالا میام توی رج 16 این پای کوتاهی که اینجا داریم 1 2 3 4 بار نخسر قلاب این پای کوتاه درست زیر فضای 7 زنجیره‌ای مون هست. به صورت برجسته از رو یک پایه چوبل میبافیم و در ادامه در فضای 7 زنجیره‌ای 10 تا کوتاه میبافیم. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 و 10. خب و در ادامه بافتمون میایم یک چوبل دیگه دوباره همینجا کنار این چوبلی که اول بافتیم میبافیم. 1 2 3 4 بار نخسر قلاب کنار همین چوب روی این پایه کوتاه به صورت برجسته از رو یک پایه چوبل دیگه میبافیم و این قسمت رو به این صورت کامل میکنیم. ببینید میشه شکل بافتمون به این صورت در میاد. به این صورت که به اینجا رسوندیم دیگه تکرار بافت هست از اول رجمون. میایم توی این فضای 3 زنجیره‌ای رو که داریم اینجا توی فضای تک زنجیره‌ای زیرش که توی رج 17 بوده با 2 تا پای دوبل نیمه یک خوشه میبافیم. 1 و 2 و همه رو با هم به این صورت یکی کردم. دوباره میام توی رج 16 1 2 3 4 بار نخسر قلاب این پای کوتاه رو میگیرم به صورت برجسته از رو یک پایه چوبل دیگه هم میبافم. در فضای 7 زنجیره‌ای تکرار میکنم 10 تا کوتاه. 1 2 3 4 5 6 7 8 و 9 و 10. دوباره همونجا که یک چوبل بافتیم یک چوبل دیگه کنارش توی همون فضا، یعنی در واقع روی اون پای کوتاه به صورت برجسته از رو میبافیم
و الگو رو تکرار میکنیم. در فضای زنجیره‌ای، 3 زنجیره‌ای، تو فضای تک زنجیره‌ای زیرش توی رج 16 رج 17 دو تا پای دوبل نیمه و یک خوشه به این صورت و الگو رو به همین روش تکرار میکنیم. این شکل بافتمون هست، با دقت اون رو انجام میدیم و دور تا دور کامل میکنیم. خب در آخر رج باید یک پای چوبل ببافیم روی کوتاه اول که چون یه دونه چوبلش رو بافتیم دیگه، پس 4 بار نخ سر قلاب میگیرم. میخوام چوبل ببافم ولی این چوبل اول رو میارم جلو، پشتش یه پایه چوبل میبافم و توی 5 مرحله اون رو بافت میزنم. ببینید به این صورت و بست میزنیم روی اولین پایه کوتاه و رج 19 رو به اتمام میرسونیم. حالا برای شروع رج 20 یک زنجیره میزنم روی همین پایه، یک پایه کوتاه میبافم، 3 زنجیره، 2 تا پایه کوتاه رو رها میکنم، 1 2 رها میشه. روی کوتاه بعدی یک پایه کوتاه، 1 2 3 زنجیره، 2 تا پایه رها، کوتاه بعدی یک پایه کوتاه و 3 زنجیره، 2 تا پایه رها میشه، کوتاه بعدی یک پایه کوتاه میبافم به این صورت و در ادامه حالا 2 تا زنجیره میزنم. ببینید این بافت روی اون 10 تا پایه کوتاهی بود که داشتیم. 2 تا زنجیره میزنم، میام این پایه چوب ادغام، پایه چوبل بعدی رو رها میکنم و بافت رو روی این 10 تا پایه کوتاهی که دارم تکرار میکنم. از اول رج روی اولین پایه یک پایه کوتاه، 1 2 3 زنجیره، 2 تا پایه رها، بعدی یک پایه کوتاه، 3 زنجیره، 2 پایه رها، بعدی یک کوتاه، 3 زنجیره، 2 تا پایه رها، بعدی یک پایه کوتاه میبافم. به این صورت من 3 تا فضای 3 زنجیره‌ای دارم و بعد از کوتاه 2 تا حالا زنجیره میزنم. این قسمت پایه ها رو کلا رها میکنم، میام روی 10 تای بعدی از روی اولین پایه کوتاه الگوم رو تکرار میکنم، یک کوتاه، 3 زنجیره، 2 پایه رها، بعدی یک کوتاه، 3 زنجیره، 2 تا پایه رها، یک کوتاه، 3 زنجیره، 2 پایه رها و یک پایه کوتاه، 2 تا زنجیره میزنم و به همین صورت الگوم رو تکرارش میکنم. کامل کنیم. خب به این صورت رج رو که به اتمام رسوندیم، در آخر رج 2 تا زنجیره رو زدیم، میایم بست میزنیم روی اولین پایه کوتاهمون. برای شروع رج 21 با یک بست وارد فضای 3 زنجیره‌ای میشم، 1 2 3 4 زنجیره میزنم به عنوان یک پایه دوبل و همونجا 4 تا دوبل دیگه میبافم. 1 2 3 و 4 تا دوبل بافتم که با 4 تا زنجیره اولم میشه 5 تا پایه دوبل. میام بست میزنم روی زنجیره 4 و اون رو تبدیل میکنم به یک پایه ذرتی. 1 2 3 زنجیره میزنم، میام درون فضای 3 زنجیره‌ای بعد الگوم رو تکرار میکنم با 5 تا پایه بلند، پایه دوبل. میخوام 1 2 3 4 و 5 بست میزنیم روی اولین پایه دوبلمون از این 5 تایی و یک پایه ذرتی میبافیم. 1 2 3 زنجیره میزنم،
میام درون فضای 3 زنجیره‌ای بعدی دوباره تکرارش میکنم. 5 تا پای دوبل میبافم، 1 ذرتی. خب به این صورت من ذرتی سوم رو هم بافتم و حالا در ادامه بافتم 1 2 3 زنجیره میزنم. میام توی رج 19 اینجایی که پای چوب رو بافته بودیم پای یه خوشه میخوام ببافم با 2 تا پای دوبل نیمه. 2 بار نخ قلاب دور اولین پای چوبلم به صورت برجسته از رو 1 پای دوبل نیمه. 2 بار نخ قلاب این خوشه رها میشه. دور چوبل بعدی 1 پای دوبل نیمه و همه رو با هم یکی میکنم، 1 خوشه جدید میبافم و 1 2 3 زنجیره. این شکل بافتمون هست که تکرارش میکنم. میام دوباره در فضای میخوام 2 بار نخ قلاب در اولین فضای 2 زنجیره‌ای با 5 تا پایه دوبل 1 ذرتی میبافم. همونطور که گفتم تکرار از اول رج هست. 4 و 5 بست میزنیم روی اولین پای دوبلمون و تبدیلش میکنیم به 1 پایه ذرتی. 1 2 3 زنجیره میزنم. میام درون 2 تا فضای 3 زنجیره‌ای هر کدوم 1 دوبل میبافم که 3 تا زنجیره هم بینش فاصله هست. به این صورت من 3 تا پای ذرتیم رو که بافتم، حالا بعد از ذرتی سوم 1 2 3 زنجیره میزنم. 2 بار دور چوبل رج 19 هم به صورت برجسته از رو 1 پای دوبل نیمه. دور چوبل بعدی هم به همین صورت 1 پای دوبل نیمه دیگه. 3 نخ دارم، همه رو یکی میکنم. 1 2 3 زنجیره میزنم و میام درون فضای 3 زنجیره‌ای 1 پای ذرتی 3 زنجیره، 1 ذرتی 3 زنجیره، 1 ذرتی 3 زنجیره و این قسمت 1 پای ادغام میبافم با 2 تا پای دوبل نیمه. این میشه شکل بافتمون. اون رو 2 تا دور کارمون تکرارش میکنیم. در آخر رج میایم بست میزنیم روی اولین پای ذرتی و به این صورت رج رو به اتمام میرسونیم. برای شروع رج 22 با 1 بست وارد فضای زنجیره‌ای میشم. 1 زنجیره میزنم. همونجا 2 تا پایه کوتاه میبافم. 1 و 2. 5 تا زنجیره. 1 2 3 4 5 زنجیره. میام در فضای بعدی 2 تا پایه کوتاه میبافم. 1 و 2. 1 2 3 4 زنجیره. فضای زنجیره بعدی 2 تا پایه کوتاه. 1 2 3 4 زنجیره. فضای بعدی 2 تا پایه کوتاه. 1 2 3 4 زنجیره. فضای بعد 2 پایه کوتاه. حالا 5 تا زنجیره. 1 2 3 4 5. ببینید دوستان ابتدای بافت یک فضای 5 زنجیره‌ای داریم و این قسمت 3 تا فضای 4 زنجیره. 1 2 3. دوباره تکرار میکنیم از اول رج. 5 تا زنجیره زدم. فضای بعدی اومدم 2 تا پایه کوتاه. 1 2 3 4 زنجیره. فضای بعد 2 تا پایه کوتاه. 1 2 3 4 زنجیره. فضای بعد 2 پایه کوتاه. 1 2 3 4 زنجیره. فضای بعد 2 تا پایه کوتاه که بافتم میشه اولین فضا بعد از اولین ذرتی توی هر دسته. 5 تا زنجیره. 1 2 3 4 و 5 و الگو رو به همین روش تکرارش میکنیم. فضای بعد 2 کوتاه 4 زنجیره. فضای بعد 2 کوتاه 4 زنجیره. فضای بعد 2 کوتاه 4 تا زنجیره. فضای بعد
2 کوتاه، حالا 5 زنجیره، 2 3 4 و 5. به این صورت الگو رو دور تا دور کارم تکرار میکنم.